ملت اسلام جا دارد اگر فکر کند که چرا 50 سال بعد از وفات پیغمبر کار کشور اسلامی به جایی رسیده باشد که اگر گوشه همین پیغمبر را با اون وضع فجیع به خاک و خون بکشند. پسر پیغمبر، پسر فاطمه زهرا، پسر امیرالمؤمنین را به عنوان خروج کننده بر امام عادل که کی باشه اون امام عادل؟ یزید ابن معاویه معرفی کردن و کارشون گرفت. حالا اونا که دستگاه حکومت ظالمن، خب هر چی دلشون میخواد میگن. چرا مردم باور کنن؟ چرا مردم ساکت بمانن؟ من میگم چی شد که به اینجا رسید کار؟ ما از جامعه زمان پیغمبر و امیرالمؤمنین مگر قرص‌تر و محکم‌تریم؟ چیکار کنیم که اونجوری نشود؟ به جماعت بشری که شما نگاه میکنید مردم تقسیم میشن به دو قسم. پس جامعه را میشود تقسیم کرد به خواص و عوام. خواص یعنی کسانی که وقتی یک عملی انجام میدهند، موضع گیری میکنند، راهی را انتخاب میکنند، از روی فکر و تحلیل است، میفهمند و تصمیم میگیرند و عمل میکنند. اینا خواصن. نقطه مقابلش هم عوام است. عوام یعنی کسانی که وقتی جو به یک سمتی میرود اینا میرن، تحلیلی ندارن. اول ببینید جزو اون گروه عوامید یا نه. اگر جزو گروه عوامید به سرعت خودتون از گروه عوام خارج کنید. سعی کنید قدرت تحلیل پیدا کنید، تشخیص بدید، معرفت پیدا کنید. یک حرکت بجا یک وقت تاریخ را نجات میدهد، یک حرکت نابجا که ناشی از ترس و ضعف و دنیا طلبی و حرص به زنده موندن است، گاهی تاریخ را در ورطه گمراهی میغلطاند. اگر امثال شبس ابن ربعی در یک لحظه حساس از خدا میترسیدن به جای اینکه از ابن زیاد بترسن، تاریخ عوض میشد. از هر طرف حرکت میکنید میرسید به خواص. تصمیم گیری خواص در وقت لازم، تشخیص خواص در وقت لازم، گذشت خواص از دنیا در لحظه لازم، اقدام خواص برای خدا در لحظه لازم، ایناست که تاریخ را نجات میدهد. در لحظه لازم باید حرکت لازم را انجام داد. اگر گذاشتید وقت گذشت دیگه فایده نداره. خدای متعال وعده داده است اگر کسی خدا را نصرت کند خدا نصرت خواهد کرد او را، برو برگرد نداره. ولی ینصرن الله من ینصره. نمیفرماید که نصرت میدیم خونم از دماغ کسی نمیاد، نخیر. فیقتلون و یقتلون، میکشن و کشته میشون اما پیروزی به دست میاره. این سنت الهی. وقتی که از خون ترسیدیم، از آبرو ترسیدیم، از پول ترسیدیم، به خاطر خانواده ترسیدیم، به خاطر پیدا کردن کاسبی، بر خاطر پیدا کردن یک خانه، یک اتاق بیشتر از خانه قبلی، برای این چیزا وقتی حرکت نکردیم، خب بله معلومه 10 تا امام حسین هم بیان سر راه قرار بگیرن همه شهید خواهند شد، همه از بین خواهند رفت.